سلام دوستان عزیزم، من میثم محمدی هستم. کشور ایران، استان زنجان، مهد چاقوی دنیا. از نظر بنده ساخت چاقوهای دستساز اون هنری که گم شده بود، ولی خب اینجا شما میتونید توی پیج من چاقوهای کلکسیونی دستساز ببینید. 0 تا 100 کار دستساز با متریال های مختلف. مثلا این نمونه کارم ببینید، شاخ گاومیش ما روی دست این کار کردیم. همینطور کنده‌کاری ها همه چیز با دست انجام شده. کارا واقعا موزه‌ای هستند. یا این یکی رو ببینید، یه چاقوی میوه خوری صدف دریاییه. استان زنجان دوتا هنر خیلی خاص و درجه 1 داره. یکیش ملیله کاریه با نقره، یکیش هم چاقو سازیه. این دوتا کار تو این یه چاقوی ما ادغام شده. یه قلم تراش اینم. این یکی کارم ببینید، شاقی گوزنه. کارها دستساز 0 تا 100. اگر میخواین کارهای هنری ببینید، کارهای دستساز، چاقوهای درجه 1 که اونایی که توی موزه نگهداری میشه، میتونید پیج منو فالو کنید. اگر علاقه‌مند بودید سابسکرایبش کنید و این زنگوله رو هم روشن کنید و اینکه دوست داشتین به دوستاتونم معرفی کنید. منو مخلصی.